میدونی زندگی مدرن بعضی وقتا تبدیل به یه تراژدی میشه. ما خودمون این کارو باش میکنیم. چرا این کارو میکنیم؟ چون فکر میکنم یادمون میره با طبیعت ارتباط بگیریم، با طوری که همه چیز در اصل هست و همیشه هم خواهد بود. و زندگی مدرن امروزی ما این لاکچریه برای ما ایجاد کرده که غیر طبیعی زندگی کنیم، خب هر طور که دلمون میخواد. و خب این غیر طبیعی زندگی کردن در وهله اول آدم فکر میکنه چیز خوبیه، هر طور دلش بخواد آدم میتونه زندگی کنه. ولی غیر طبیعی زندگی کردن کم کم معلوم میشه فقط برای ما بده، فقط برای ما بده، هیچ چیز خوبی نداره. و اینجاست که کم کم من توی زندگیم پی بردم میخوام بر طبق طبیعت زندگی کنم، میخوام به طبیعت نزدیکتر بشم. حتی الانم که توی مرکز شهر دارم زندگی میکنم، آخر هفته حتما یه تایم زیادی رو تو طبیعت بگذرونم. چرا؟ چون تو این جاهاست که ما آدم ها عجیب غریب میشیم، منظورم تو شهره، خودمون رو گم میکنیم. مردا رفتاراشون ناسالم میشه، خانوما رفتاراشون ناسالم میشه، بچه ها عجیب میشن، یه مقدار از طبیعت دور میشن، یه سری بیماری های من در آوردی عجیب روشون میچسبونیم. ولی در از هممون عمیقا میدونیم مشکل چیه. مشکل یه زندگی غیر طبیعی و غیر طوریه که برای ما بهترین حالت، طوریه که خدا برای ما میخواد و صلاح ماست، بهترین چیز برای ماست. و چه بهتر که ما به اون سمت بریم به جای اینکه همه سعی کنیم از طبیعت فاصله بگیریم. حتی اگه تو شهرم زندگی میکنیم، سالم بخوریم، سالم زندگی کنیم، حتما با طبیعت ارتباط بگیریم برای انگیزه گرفتن، برای ایده گرفتن، برای فهمیدن، برای یادآوری. این چیزا خیلی به ما کمک میکنه که واقعا آدم باشیم، واقعا درستکار باشیم. اگه سطحی بهش نگاه نکنیم. البته خیلی ها هستن به خودشون میگن طبیعت گرد و همه جا میگردن، همه جای جهان میگردن و سطحی نگاه میکنن، ارتباط عمیق نمیگیرن با طبیعت، سطحی ازش میگذرن و انگار که واقعا مهم نیست که هست. طبیعت خیلی مهمه. طبیعت تنها چیز بی‌نقص این دنیاست و همیشه میتونه برای ما یه یادآوری باشه. پس بهتره که به این سمت بریم و یاد خودمون بندازیم. حتی منم بعضی وقتا غفلت میکنم تو این، ولی سعیمو میکنم.